بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. امروز میایم درس خود ما و شما را از برنامه اکسل شروع میکنیم. میایم از یک قسمت مینوی انسرت در پایوت تیبل بدیم. میایم امروز درباره کامپیوترها گپ میزنیم. میگیم مدل نیم، کاست یا قیمت، دیسکاونت، اما قبل از تخویجی میم در قسمت ایر انتخاب میکنیم. در مدل نیم مثلا یک مدل کامپیوتر مثل دل است، HP رو میبینین، اپل میبینین، لینوکس میبینین، مانند ازی زیادتر لینوکس. و قیمت یک دل در کشور ما و شما افغانستان قیمتش از 20,000 افغانی یا پایانتر یا بالاتر. یک HP میتونه قیمتش باشه 30,000 افغانی. یک اپل است 1.5 لک افغانی. یک لینوکس داریم 1,30,000 افغانی یا 1,40,000 افغانی بالاتر. مثلا ما یک نفر نو یا جدید میاریم در دکان ما، با یک روز نمی باشه میگیم بی این رقم کامپیوتر است، یک کس فروشنده آمد که بخره، این قیمتایش هسته. مثلا یک کامپیوتر دل است قیمتش از 20,000. ما چقدر به او تخفیف بدیم؟ کاستش خب ما مفروشیم 20,000، تخفیف به او چقدر بدیم؟ مثلا 20,000 است میگیم مثلا تو بفروش 19,000. یک HP 30,000 رسیده میگیم بفروش 26,000. 1.5 لک افغانی یک تا اپل است میگیم بفروش 1,49,000 افغانی. میگیم یک لینوکس 1,40,000 است میگیم میره بفروش 1,35,000 افغانی. و در قسمت دانه به دانه میم از اینجا ایر انتخاب میکنیم. در مینوی انسرت میایم و در قسمت میگیم پایوت تیبل. این میفهمم میگه اینه اینجا دیدشه شیت میگه انتخاب کرده ایره خودش میگم use an external data source. نیره میمونیم اینجا میگیم new worksheet یا existing worksheet. ایره میگیم سیسته لوکیشنش میگه در کجا انتخاب میکنی، لوکیشنش در کجا باشه. existing worksheet همیشه می مقصد میره انتخاب میکنیم میگیم این همیشه باشه و اوکی میگیم پلی اوکی. این برای ما چی ساخت؟ یک پایوت تیبل ساخت. یا را باز میکنیم. در یک قسمت بیایم این قرار میبینیم اینجا میگه رو لیبل. میگه یک اپل قیمتش چند است؟ قیمتش از 1.5 لک افغانی و باید اگر دیسکاونت بتیم چقدر میشه 1,49,000 افغانی. یک کامپیوتر دل داریم قیمتش چند است؟ 20,000 افغانی. 19,000 افغانی هم میتونه بفروشه. HP را داریم 30,000 میتونه 26,000 افغانی هم بفروشش. لینوکس داریم 1,40,000 و میتونه 1,35,000 افغانی هم بفروشش. دوستان عزیز درس امروز ما مقامی باشه. با ادامه درس آینده